سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرشیا در خدمت شمام. نمیدونم این چندمین باره که بازم دارم یه قسمت برنامه رو با جمله منحوس و دوست نداشتنی هفته گذشته، هفته تلخی برای همه ما بود شروع میکنم. واقعا شمارش از دستم در رفته، اما خب چه میشه کرد؟ هفته گذشته باز هم هفته تلخی برای همه ما بود. انفجاری که در بندر عباس رخ داد و احتمالاً مثل همیشه بازم قرار نیست هیچکی گردن بگیردش و پروندهش همینجوری آروم آروم میره که بایگانی بشه کنار متروپول و سانچی و پلاسکو و غیره. اینجوری جمع می‌شدین دور آتش فوت می‌کردین اثر بخش‌تر نبود؟ هلیکوپتر فقط وقتی تو این شرایط به درد می‌خوره که یه رئیس جمهوری چیزی توش باشه به جای آب اونو بریزن تو آتش. من موضع نگیرم خیلی بهتره. کالیفرنیا خیلی از لحاظ جغرافیایی شبیه به غزه محسوب میشه. خب خدا رو شکر که فقط از نظر جغرافیایی شبیه غزه است. اگر نظر سیاسی شبیه بود که الان خرج و مخارج زن و بچه و فک و فامیل شهردار و فرماندار کالیفرنیا رو هم لابد ما داشتیم میدادیم. شرایط تحت کنترل قرار گرفته. والا به اون حجم از دود و دمی که توی حواس خیلی نمیخوره شرایط تحت کنترلتون باشه. بیشتر میخوره که کنترل تو ماتحتتون باشه. نیروهای امدادی آماده کمک و امداد رسانی به مردم هستند و همینک هم دیدید که یک ماشین دیگه ای از پشت سر من رد شد که به نظر میرسه بخشی از آوارهای ناشی از انفجار بر سر این خودرو ریخته. حالا همین مردک خبرنمال که اینقدر کول و ریلکس داره در مورد بزرگترین انفجار 10 سال اخیر ایران گزارش میگیره، شب چهارشنبه سوری یه جوری با استرس و وحشت حرف میزنه که انگار حامله بوده بچهش با صدای ترقه پیازی افتاده. سر آتش سوزی آمریکا هم که اصلا به ارگزم خبری رسیده بودن. چه این عذاب الهی باشد برای قوم ظالم کودک کش، تنبیه و تذکر قطعاً بود. آها، پس سوختن دار و درختای جنگلای الی اسمش عذاب الهی و تنبیه و تذکره. به شماها که میرسه آتش گرفتن سوخت موشک توی گمرک جمهوری اسلامی اسمش میشه آزمون الهی و تقدیر و سرنوشت. اما یه جاهایی هم باید یه سری انسان‌ها یه مقداری بفهمن آتش چقدر بده، خراب شدن خونه چقدر بده، سوختن خونه چقدر بده. حالا فهمیدید مردم غزه چرا 7 اکتبر عملیات کردن؟ درست. بعد از آتش سوزی لس آنجلس همه ی انسان‌ها فهمیدن که سوختن خونه چقدر بده. بعد از عملیات 7 اکتبر هم شما ارزشیان عزیز فهمیدین که یه چیزی هست بدتر از سوختن خونه، که اونم سوختن خونه. راضی نیستن یک قران از مالیات من قبل از اینکه خرج غزه بشه بره برای لس آنجلسی‌های پاپیون. حالا تو خیلی نگران مالیات که میدی نباش. فوقش 2 ساعت بیشتر میمونی سر کار توی مجلس، 4 تا پوفیوز و دیوس و قرمساق و علنگ میگی بین اون، اضافه کار میگیری مالیات جبران میشه. ماشاءالله زبان فارسی در زمینه فوش اونقدر غنی هست که راحت ماهی 70-80 تومن خالص در بیاری. تو مسیری که میخواستیم بندر بیایم یه چیزی که خیلی نظر منو جلب کرد زندگی عادی مردم بود. این رشادت و غیرتی که من دارم در مردم ایران میبینم. میوه فروشی ها بساطشون پهن بود. عجب. یعنی نه علت حادثه، نه میزان خسارت، نه تعداد کشته ها، نه آمار مجروح ها، نه وضعیت مفقودا، هیچ کدوم اینا اونقدر مهم نبودن که نظر سرکار یه مقدارم جلب اونا بشه؟ فقط درشتی خیار و کلفتی بادمجونای میوه فروشی به چشت اومده؟ واسه همین اینقدر خوشحالی؟ آی جانم، خدا شادی به لباتون بده انشالله. همیشه به خوشی خوش اومدیم به سنگسر، به وقتی شهر و این مردم بی‌نظیر درجه. به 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 به، عالیه، بی‌نظیره. دلار 80 تومن، عالی. خدایا شکرت، خدایا شکرت. کشور در آستانه جنگ، شگفت انگیزه. آره، کامران تفتی دقیقا شبی که انفجار بندر عباس رخ میده میاد تلویزیون قر میده برامون. محشره. رئیس جمهورمون هم که نگم 20 سال ازدواج نکرده. عالیه عالی. وقتی راه میره لای کتفش هم اینجوری باز میکنه. تازگی هم رفته بالای سر معصوما مزه پرونده. بی‌نظیره. به به، الهی شکرت. البته
نگرانی نداری. من فکر میکنم اگه اینا باشه من جای تو باشم پا میشم میرم. منم اگه جای اون بنده خدا بودم پا میشدم، ولی نمیرفتم که. پا میشدم فقط یکی میخوابوندم زیر گوش تو. شماره 14 که دارین در تصویر می‌بینید آقای رئیس جمهور هستن. خب الانه که عزیزان اسهال طلب از شماره پیراهن رئیس جمهور منتخبشون هم دستاورد بسازن بگن پوزیده خان میتونه شماره 85 یا 69 تنش کنه، ولی انقدر به همسر مرحومش وفاداره که 14 رو انتخاب کرده. چند میشه؟ هر چقدر بشه. هدف بازی کردنه در اینجا و ایجاد وحدت و دوستی و ایجاد وحدت. قطعاً که فوتبال بازی کردن مسئولین عالی رتبه میتونه وحدت ایجاد کنه. شما همین بازی رو اگه تو آزادی برگزار میکردین، بیشک کل ورزشگاه همه با هم یک صدا و متحد هرچی شیر سماور و اگزوز خاور در مملکت وجود داشت و حواله میکردن به بالا و پایینتون. اول یه دل محکم بریم پای با پزشکیان محکم و نبزنی یه خود زل چشم بگیریم. میشه از رئیس جمهور بازی چیکار می‌کنی؟ ببازی بازی تیکه تیکه بکنیم. ولکن بابا، این همین جوری که 4 ستون بدنش سالمه یه سال نشده تر زده به همه چی، دیگه کم مونده مصدومم بشه. میخواید بزنیدش حداقل یه جوری بزنین که مثل مرحوم پرپکان دیگه بلند نشه. گلم بهش میزنی. بلند میزنی. آقا یارانه تو قطع میکنن. اشکالی نداره. یارانه تو قطع کنن اشکالی نداره. بپا پاهاتو در ملعب قطع نکنن به جرم خسارت زدن به دروازه دولت. ما گفتیم به پای بودجه ما قطع نشه. میخوای اصلا برای اینکه بودجهتون زیاد بشه یه تیم حکومتی واقعی اضافه کنین به لیگ، نه از این حکومتی‌های سبز و قرمز آبی. یه تیم فوتبال که همه مسئولین لشکری و کشوری توش بازی کنن. اسمش هم بذارید رئال زراگوزا. اسم لیگ برتر هم بذارید لیگ انتر که اونا هر سال قهرمان بشن. مسابقه پنالتی کشید. آقا میتونی بگیری تو باز رئیس جمهور؟ نه گله. دروازه‌بان بدبخت یه لحظه اومد بپره، گفت الان است که به جرم توهین به رئیس جمهور و اقدام علیه پنالتی ملی یه پرونده قضایی براش تشکیل میدن. بیخیال شد، این بز وایساد وسط که آقای پوزینیو گل بزنه. امروز رئیس جمهور با کارگران عرق ریخت و برای آنها دفاع کرد. پا به پای کارگران عرق ریخت. خب چیکار کنیم؟ هر موقع نشست پا به پای ما با همون عرق خورد، اون موقع شاید بگیم این یکی با بقیه فرق میکنه. یه قرص سوخت هسته‌ایه. حالا حضرت عالی چه جالب بخونید این یه قرص معادل چیه؟ واسه بقیه کشورها معادل 10 تن زغال سنگ و گازه. واسه شماها ولی معادل 10 تحریم جدیده، چون اسلامینفون هم دست شما باشه خطرناکه، چه برسه به قرص هسته‌ای. این مال ما نیست، ایران هم اینو تولید نکرده. میدونیم بابا، شما چراغ عقب ال90 رو عوض میکنین واسه چه جشن رونمایی از خودروی جدیدتون میگیرید، بعد قرص هسته‌ای بسازید و صداشو در نیارید. اصلا اگه همچین چیزی داشتین قبل شما جاسوسای موساد خبرشو میدادن بیرون. و معادل 476 چیز متر مکعب کار. چه فایده؟ شما با این میزان ناترازی آب و برق و گاز کارتون با قرص هسته‌ای ساده حل نمیشه. شما باید دست به دامن شیاف هسته‌ای بشید. هسته سخت نظامی که سکه 100 میلیونی و دلار 100,000 تومانی دارن تحمل میکنن، دلشون به چی خوشه که دارن این گرونی ها رو تحمل میکنن؟ یا آقا اشکال من گرونی رو تحمل میکنم، پای جمهوری اسلامی ایستادم به خاطر انتصاب جمهوری اسلامی به اسلام، به شریعت، به احکام. متاسفانه هسته سخت نظام الان دیگه تبدیل شده به هسته تلخ نظام. واسه همین الان دارن تخش میکنن تو سطل آشغال. هسته های خیلی خیلی گنده و سختی بودن که الان تبدیل شدن به میان وعده خرسای کوهستان. انقلاب اسلامیه. اگه قرارش از اسلام تویی بشه برای چی خون بدین؟ برای چی گرونی ها رو تحمل کنیم؟ والا تو 50 سال گذشته ما هنوز از شما دوستان ارزشی چیزی به اسم خون دادن ندیدیم. فقط یه چند مورد بوده که اونم لذتشو بقیه بردن. شما اگر احکام خدا رو تعطیل کردی، مصلحت اندیشی بیجا کردی، گفتی من اجرا نمی‌کنم، اون وقت هسته سخت نظام ناامید میشن. اگر هسته سخت نظام ناامید شدن و جدا شدن از بدن انقلاب، یعنی فاتحه هم از صلوات. ولکن بابا، تو هم اینقدر هسته میکنی هر کی ندونه فکر میکنه چقدر هست. یه بدننگوش هسته خورما که دیگه این حرفا رو نداره. واقعا اگه بود و نبودتون گیر اوناست که دیگه کار از فاتحه خوندن گذشته. باید کم کم حلوا بار بذارید. یکی از خوبیای برهه‌ای که من رفتم این بود که همزمان شد با شروع کرونا، باعث شد خیلی‌ها دیگه دست نمی‌دادن. دیگه یه زمان خواستید به کسی توهین کنید نگید مغز خر خوردی ها، بگید مگه مغز آخوند خوردی. دوز توهین و تحقیرش خیلی بیشتره. میبینید دیگه میلیون ها انسان در جهان بر اثر کرونا مردن، بعد این خوشحال از اینکه باعث شده نامحرما نخوام باش دست بدن.
این در حالیه که ایدز و سوزاک و بواسیر هم خیلی وقت فراگیر شده، ولی با جناق بازیشون مگه کنار گذاشتن اینا؟ یک مصاحبه تلویزیونی هم داشتم، شبکه مسیحیت تبشیری. وقتی که برنامه تمام شد خانم موجی اومد و دستشو دراز کرد به سمت من دست بده. من به نشانه احترام دست‌ها رو جمع کردم و بعد به سینه گذاشتم. بهشون گفتم که شما میدونستی ملکه انگلیس اون موقع هنوز زنده بود. هر کسی اجازه دست دادن بهش نداره، فقط یک افراد خاصی تو خاندان حکومتی و سلطنتی هستن که اجازه دست دادن بهش دارن. آفرین، چه توجیه قشنگی واسه بیشوری و بی‌شخصیتی دووردی. حالا دخترای هموطن خودت هم مثل ملکه انگلیس میدونی یا نه؟ چون کسی سطل ماست بکوبه تو سر ملکه انگلیس و قلاب زندگیری بندازه گردنش و اسید بپاشه بهش، همونجا وسط لندن بالا و پایینش رو یکی میکنن ها. اینجوری گفتین انگار که 2 سال رفته خواستگاری. آره 14 مورد مختلف من رفتم خواستگاری خانومتون دارن میبینن. خانومتون دارن میبینن. بله میدونن. خدا رو شکر 13 تا قبلی نشد. بفرما. اینم یه مثال دیگه که نشون میده این که میگن عدد 13 نحس دروغه. اگه نحس بود نفر 13 هم باید دوچار بلای خانمانسوزی مثل بشیر شیطون بلا میشد. ولی خب میبینید که تا نفر 13 همگی خدا رو شکر قصر در رفتن و کلین شیت کردن یه جورایی. واژه گل پاک رو به تصویب رسونده به معنی کسی که گل نخورد و دروازش تمیز. دروازش تمیزه؟ مگه کسی گل میخوره میرینن تو دروازش که کثیف باشه؟ آدم واقعا باید خل پاک باشه، یعنی پاک خل شده باشه که بخواد از این خزعبلات حداد عادل در صحبتاش استفاده کنه. این بابا خودش قل پاک نیست، هر موقع قلقلی منقل رو گذاشت کنار بعد بیاد کلمه اختراع کنه، گل پاک. گفتن که بابا به جای موشک به شکم مردم برسیم. اگه بزرگترین اقتصاد دنیا رو هم داشته باشی اما موشک و نیروی دفاعی نداشته باشی، اقتصاد رو هواست. خب شما که الان اقتصاد درست حسابی ندارید، موشکاتون هم که اگه اسنپ بگیرید براشون زودتر میرسن به هدف. همون به فکر گرسنگی مردم باشید، کنارش هم به گندگوزیتون ادامه بدید. این جمله‌ای که به جای موشک به شکم برسید، این حرف دشمنه. دقیقاً حاج آقا، ایران اینترنشنال دقیقاً همین میگفت که به ازای هر ایرانی 1,600,000 تومان برای موشک‌ها هزینه شد. بله، نه بعد این خزعبلات دقت کنیم و توجه کنیم. ما نمیگیم به جای موشک به شکم برسید، میگیم به جای زیر شکم با مغز نداشته‌تون کشور رو مدیریت کنید. این که اقتصاد رو ما فدای امنیت کنیم یا امنیت رو فدای اقتصاد. ببینید فرض کنید یک نفر درس ریاضیش عالیه اما فارسیش ضعیفه. بهش بگیم چون که فارسیت ضعیفه پس ریاضی به درد نمیخوره. آخه مشکل اینه شما هم ریاضیتون ضعیفه، هم فیزیک، هم شیمی، هم هنر، هم فارسی. یه دین و زندگی و یه وصایای امام رو با 10 پاس میکنید، اونم تازه با تقلب. موسیقی قلب تو میکشه و اون قوای حیوانی در انسان تقویت میشه و قوای انسانی و عقلانی در وجود انسان تقلیل پیدا میکنه. آره دیگه، عین واقعیت. شما مثلا آهنگای هایده رو ببینید، همش شب و میخونه و عشق و اینجور چیزاست دیگه، شنیدید دیگه. چقدر مبتذل، چقدر غیر انسانی. به به چه شبی، به به عشق و عاشقی، به به سیالی، به به ضرب و لجلی، به به دست و سر میزنه بی معطلی، به به. کیف کردین؟ موسیقی عقلانی و انسانی یعنی این. به جای هد زدن سینه زدن داره، به جای اینکه بگه دستو بذار تو دستم و سرتو بذار رو شونم هم میگه دست و سرتو قطع میکنم. حالا ترانه سراش احتمالاً نوادگان وحشی بوده. وحشی بافقی نه ها، وحشی داعشی. از 96 تا 400 10 میلیارد دلار ایرانی‌ها فقط در ترکیه خونه خریدن. در 401 فقط ما 3 میلیارد دلار رفتن ایرانی‌ها تو قبرس شمالی خونه خریدن. خب خیلی طبیعیه که 3 میلیارد دلار خونه تو قبرس خریدن. تو خودت پول داشته باشی واسه سرمایه گذاری میری کشوری که خر صادرات میکنه یا میمونی تو کشوری که خر حکومت میکنه؟ انگور تو میوه ها عجیب افسردگی رو درمان میکنه. انگور حالا تو همه انواعش، خشکش باشه، مویز بشه، شیره انگور مثلا باشه، دائما بهشون بدید شربت بکنن با غذا بخورن. خدا پدرتو بیامرز، این شد پزشک طب سنتی درست حسابی. والا ما معتقدیم انگور خیلی واسه افسردگی خوبه، به خصوص اگه از اون نوع آبگیری شده 7-8 ساله باشه که توی خمره نگهش میدارن. ضد افسردگی، شنگول کننده، نشاط آور. اینا رو به ما نگو، به اونا بگو. مارمولک رو هم خیلی دوست داریم. مارمولک رو بله، ولی حدود یادم 133 انتقاد من به این محتوای فیلم داشتم که به آقای کمال تبریزی، استاد تبریزی گفتم اگر اسم این مارمولک
مثلا مرد عوضی بود، سوء استفاده بود، یه اسم دیگه ای بود. من تمام این 133 تا نکته رو 100 تاش حذف می‌کردم. موافقم. اصلا یکی از انتقادات جدی به اون فیلم اسمشه. حالا درست مارمولکم عین آخوندا موجود موضوع چندشی و در و دیوار مردمم میره بالا، ولی وجدانن اونقدر هم بیفایده نیست. مارمولک هم بخشی از زنجیره غذاییه، هم با تغذیه از حشرات باعث کاهش آفات خونگی میشه. لاشخور میذاشتین اسم فیلمو بهتر نبود؟ هوش مصنوعی رو موبایلمه، سوال ازش میکنم. میدونی که خیلی هم محترمانه باید سوال کنی، یعنی اگر حرف بی‌ادبی بزنی قهر میکنه باد. قبلا تست کردی؟ نه، به من گفتن مثلا سوال بعد مواظب باش. ما که نمیپرسیم، ولی اون کسی که برای من نصب میکرد میگفت رفاقت با هوش مصنوعی کلاس میخواد. آره بابا، رفاقت کنین باش، چون شغل شما تنها شغلیه که هوش مصنوعی نمیتونه جاشو بگیره. آخه کسی در عصر فعلی دیگه دغدغه این که با کدوم پا بره داخل مستراح نداره. بعدش هم اصلا علم هنوز اونقدر پیشرفت نکرده که بشه این میزان کارکشتگی رو واسه کامپیوتر کد نویسی کرد. پس رفاقت بکنین باهاش، ولی وجدانن اونقدر صمیمی نشید که پس فردا فیلم باجناق بازیتون با چت جی پی تی بیاد بیرون. به شما که منبر میریم چجوری مثلا حساب کتابی داره؟ مثلا پاکتی میدن، کارت به کارت میکنن، هدیه میدن، آره، سله میدن. بمیرم. واقعا قشر مظلومیه روحانیت، بهش توجه کافی نمیشه. شما ببین اینا شهریه نمیدن، سربازی نمیرن، کار نمیکنن، درسم نمیخونن، پول مفتم میگیرن، بازم با این حال هیچ بچه آدمیزادی رو نمیبینی که بگه من دلم میخواد وقتی بزرگ شدم آخوند بشم. وضع مداها بهتره یا شما از نظر پاکت؟ مداح بهتره؟ خب کارشون هم سخت‌تره. حالا بیرو درواسی مسلما اگر مرحوم کافی، شهید کافی الان زنده بود، هیچ مداحی کنارش موفق نبود. بله، خب مداحی کار سخت‌تریه. اونجا به جز روزخونی به رقص و تیراندازی و تدریس در دانشگاه هم باید مسلط باشی. در واقع یه جورای آخوند پلاس پرو مکس محسوب میشن. من سادات هستم. فامیل همسایه های اراده خاصی به من دارن. ما هم ارادت داریم. خواهش میکنم. میگم مثلا آب می آوردم، میگه فوت کن، یه ذره آب دهن توش بریز، بدیم این شفا داره. تف میکردی تو آبشون که شفا بگیرن؟ لامصب اون تف خودش منشأ 1000 جور درد و مرض و بیماریه. اون تفو باید مینداختی تو صورتشون که انقدر احمقن. من فقط امیدوارم مریض یوبوستی تا حالا پیشت نیاورده باشن، چون اصلا دوست ندارم بدونم تو آب اونا چی کار کردی. بابا منو بغل کرد، بوس کرد، گفت دعای تو بود خرمشهر آزاد شد. مرد حسابی، بچه رو میخوای بخوابونی که به عملیات خودت برسی؟ اون همه عملیات‌های جنگی رو زیر سوال نبر دیگه. شما اگه دعاتون بگیر بود که بعد از هر نماز جمعه نصف کره زمین نابود شده بود رفته بود. فقط برای عروسی داشتم رفتم آرایشگاه. رفتم آرایشگاه، موهامو درست کردم با آرایش غلیظ، اومدم، مامانم خیلی ناراحت شد. گفت دلمو شما شکستیم. چرا رو سر سرتون نذاشتین؟ یه نفر اومد بهم گفت که میدونی همسر من چی میگه؟ گفتم چی میگه؟ گفت که همسر من میگه که از میان خواهرها مثلا زهرا خانم از همه خوشگل‌تر شده. خب که چی حالا؟ من الان فقط 2 نکته از این داستان متوجه شدم. اول اینکه اون همسر فامیلتون علاوه بر حول بودن خیلی انسلیقه هم هست. دوم اینکه تو خودت ببین خواهرات چقدر اوضاعشون بیریخته که تو خوبشون محسوب میشی تازه. خیلی فن پیج هایی بودن که من سعی کردم از طریق بالاخره پسرم و اینو پیداشون کنیم و ازشون خواهش کنیم که این صفحات رو ببندن. دلیل دارم. عزیزایی که لطف دارن به حقیر خیلی برای من عزیزن، خیلی دوستشون دارم، اما عزیزانم شما من نیستین. من نمیدونم واقعا اونی که واسه الهام چرخنده فن پیج میزنه چی تو اون کله پوکش میگذره. بابا طرف یه عمر خودش با خودش مشکل داره، خودش با خودش حال نمیکنه. تو از چیش خوشت اومده واقعا؟ یه وقتی کسی میاد به هر دلیلی حالش بده یه کامنتی میذاره، اگر الهام چرخنده باشه حتما میره ازش دلجویی میکنه. ولی من گاهن دیدم میاد اونا میگن 5 طرف 5 من میاد 20 من برمیگرده. این نماینده من نیست و من خواهش کردم ازشون که لطفاً این فن پیجا رو ببندن. حتی باورتون نمیشه من بعضی رو وجه بهشون دادم که اینا ببندن. حالا این ببخشید این فن پیج ها مال قبل از چرخشن یا بعد چرخش؟ چون بالای اون قبل چرخش ها باید حتما یه مثبت 18 بنویسن. حوزه یا دانشگاه؟ دانشگاه شروع علم و هنر، حوزه تولد دینی منه.
شما حوزه هم رفتین؟ یه مدت کوتاه ما بقیش رو به صورت خصوصی گرفتم. دوست داشتم که مسلح بشم به حقیقت زندگی. جایی دیگه نبود؟ رفتی تو کارخونه تولید دروغ و ریا و چاخان و خدعه و نیرنگ که به حقیقت زندگی مسلح بشی؟ بابا میرفتی پیش روانپزشک. خب شما ماشینتون چیه؟ نمیخوام بگم. مدل چنده؟ به روز میکنم همیشه ماشینم دوست دارم. اوی این خنده ها و اشوه و ماشین بازی، یعنی هر چقدر با چادر چاقچور بخوای خودتو به عنوان عارف و متحول شده نشون بدی، تهش یه جایی اون روی نچرخیدت از اون ور چرخیدت میزنه بیرون. شمایی که هشتگ گذاشتی چرخنده، شمایی که خیلی جاها قضاوت کردی، شمایی که کامنت هایی رو نوشتی به هر دلیلی، الهی به حق زینب به حالم دوچار شد. یا قمر بنی هاشم، من غلط کردم، من گوه خوردم، اشتباه کردم. ببین من به نفرین و آه و اینا اعتقاد ندارم، ولی حتی 0.1% هم نمیخوام در این مورد ریسک کنم. خدا نیاره روزی رو که من به حال تو دوچار بشم. خدا نصیب گرگ بیابون نکنه. تو رو خدا منو ببخش، حلالم کن. پس بگیر نفرین تو جون ما، خواهش میکنم، جون شوهر خواهرت، جون عمت، تو رو خدا، تو رو خدا. خب دیدین ویدیوهای صدا و سیما رو نگاه میکردین؟ واقعا اصلا نه تسلیتی میگفتن نه حالا بعدن این همه اتفاق وحشتناک افتاد، این همه غم و اندوه بود. همون شب صدا و سیما غیر توی کمر همشون، فنر شکسته بود، همه در حال غیر دادن بودن. بعد حالا گزارشگرا رفته بودن سراغ رئیس صدا و سیما، گفته بودن که آقا مثلا شما چرا هیچ تسلیتی نگفتین، چرا هیچ حرفی نزدین، چرا هیچ نوار مشکی نداشتین، هیچ. فکر می‌کنین جوابش چی بوده؟ جوابش فوق‌العاده بانمک بود. میتونیم ببینیم جواب رئیس صدا و سیما رو ببینیم چی بوده به خاطر این قضیه. بندر عباس لوگوی مشکی ننداخت توی متناسب با ابعاد حوادث ما واکنش نشون میدیم. ابعاد حادثه هم شامل ابعاد انسانی، ابعاد خسارت‌های مالی و خسارت‌های جانی که به تدریج مشخص. ببینید ابعادش مهمه. بر اساس ابعاد اینا یه دونه نوار مشکی میذارن اونجا. ابعادش کوچکتر از حسن نصرالله باشه دیگه نمیذارن. همون ابعاد باید در اندازه‌ای باشه که مرتهی اندازه کمرمون رو میگیرن، همین نوار مشکی رو میذارن اونجای تصویر. اگه نه برای کسای دیگه اینا کلا در طول هفته که فقط غیر و جشن و پایکوبی و مال کشی، مال دستشون غیر میدادن. مال یعنی 4 تا گزارشگرم فرستاده بودن محل حادثه بخواد فیلم برداری بکنه و مثلا گزارش بگیره از داستان. یارو ببینید چه جوری داره ماله میکشه، رفته بالای سر این همه دود و دم و انفجار و ترکیده، نمیدونم کانتینر آهنی. ویدیوشو نشون بدین، اونم ویدیوشو نشون بدین، جالبه ببینیم. الان توی کانون اولیه انفجار هستیم. کانتینر اصلی که برای نخستین بار انفجار پیدا کرد در همین محوطه بوده. این کانتینر همونطور که می‌بینید هنوز داره میسوزه. محموله کانتینر پای مرغ، نگاه کنید. محموله پای مرغ بوده. این جلوتر محوطه کف زمین کلا چایی، محموله چایی، محموله لوازم آرایشی داریم. اصلی ترین کانون انفجار. دیدین اصلی ترین کانون انفجار پای مرغ بوده. یعنی پای مرغ و این در واقع به عنوان یک، خب شما اگه احیانا پای مرغ انقدر قدرتمند و تاثیرگذار بوده در لحاظ انهدام و انفجار، خب پای مرغ میفرستادین اسرائیل، برای چی پهباد میفرستادین؟ یه 6 کیلو پای مرغ بفرستین اونجا با خاک یکسان میشه. ای پای مرغ تا نوکش توی ماتحت آدم دروغگو، یعنی واقعا من نمیفهمم. پای مرغ و چایی و لوازم آرایش باعث انفجار و ذوب شدن اون همه فلز و آهن و ماشین از پشت سرشون رد میشد، سقف نداشت، نه به خاطر پای مرغ بوده. نخورین بچه‌ها، مرغ و پاشو هیچ جاشو نخورید، میترکین، منفجر میشه.
این خاصیت انفجاری داره و به هر حال خواستم یه توصیه بهتون بکنم بچه‌ها، هی میرید مرغ میخرید واقعا بدونید که دارید بمب اتم میخرید. سوخت موشک این در واقع، مرغ نیست. یعنی واقعا مالکشی رو رکورد گینس رو ثبت کردن هفته گذشته، واقعا رکورد گینس برای بستن خالی و کشیدن ماله روی ترکمون ثبت شده. برید نگاه بکنید، سرچ بکنید، ببینید صدا و سیما الان اول، دوم خودشه، سوم خودشه، شاید تا نهمی خودشه، دهمی یکی رو پیدا کنن بذارن اونجا. همراه ما باشید. خب بچه فکر کدومتون دست فرمونشون بهتر از بقیه است؟ همتون دست فرمونتون از بقیه بهتره ها؟ چه جوری؟ چه جوری میشه؟ چی؟ تو چی؟ خب تو دست فرمون رو اسکوتر خوبه؟ تو چی؟ تو ماشین کدومتون سوپرکار داری؟ از این ماشینای مثلا خفن اینجوری دستی بکشین؟ خیلی خب، خدا رو شکر که پولتون نرسیده، چون الان مهمونی که دعوت همه اسکوتر رو داریم. واقعا من شرمنده مهمون این هفته هستم، ولی خب حالا اشکال نداره. مهمون این هفتهمون یکی از یوتیوبرها، یکی از بلاگرها، یکی از کار درستای ریویو کردن و بررسی کردن ماشینه. کار درست دارم میگم، دلیل داره ها، چون یه خانومه که این کار رو انجام میده. مهنوش نعمت اللهی. بله، من با عرض پوزش بچهای ما همه اسکوتر سوارن. همه اسکوتر سوار هستن و من خودم هم که اسکوتر سوار نیستم. من البته اسکوتر سوار بودم ها، جدی نه حالا اینکه بگم اسکوتر بده یا خوبه، من خودم هم اسکوتر سوار بودم. یک بار با اسکوتر من داشتم از خیابون میپیچیدم، از یه خیابونی اومدم بپیچم مثلا برم سمت راست، یه ماشینه با سرعت اومد، اسکوتر رفت زیر ماشین. یعنی من خودم مثلا با 4 دست و پا داشتم فرار میکردم از دست ماشین، اسکوتر له و لورده شد، ولی خب من قصر در رفتم. یعنی بدون که با چه مایکل شوماخری طرفی و بدون بغل کی نشستی. بله چشم. خب خیلی خوش اومدی. قربون شما، متشکرم. من خیلی مرسی. محبت کردی اومدی. با چی اومدی؟ من بنتلی جی تی داشتم برای ریویو. خب با همونم اومدی؟ با همونم مستقیم گفتن بیا بچه کلیدشو محبت کنید، یه کاری بکنید پیدا نشه. یه موقع رفتن این کلیدو پیدا نکنه. چه رنگی؟ مشکی. کلیدو بردارین بچه. اسپیدم هست. واقعا میگه حالا دیگه بدترش نکن دیگه، یه حال روز ما رو خراب میکنه. ما که از این ماشینا نمیتونیم بخریم که. میتونستم با ماشین چینی هم بیام ولی اون یکی آوردی که دل و جیگر ما رو قشنگ بسوزونی دیگه. چون یه دونه ماشین چینی داشتم برای ریویو، بعد گفتم بچه‌ها چه جوریه داستان اینا که مثلا یه ماشین چینی داری برای ریویو، یه ماشین مثلا آلمانی داری برای ریویو، یه ماشین مثلا ایتالیایی داری برای ریویو؟ خب معمولاً شرکت‌ها یا کمپانی‌های خودروسازی این توشون رواله که ماشینای جدیدی که تولید میکنن و میدن به ژورنالیستا یا حالا بلاگرها که بررسی کنن و فیدبک بگیرن ازشون. خب و خب این چیزیه که مثلا من بعضی وقتا ممکنه 3 تا ماشین با هم داشته باشم چون از 3 تا کمپانی مختلف. بعد چقدر میدن این ماشینا رو مثلا دستت باشه؟ مثلا چند وقت دستته؟ بستگی داره، از 3 روز هست تا 1 هفته 10 روز. 3 روز میدن دستت؟ یعنی اینجوری نیست که بیا تست درایو کن و برو خونه. قشنگ میزنن. نه من بعد ماشینو حس این چه کاریه من دارم آخه؟ این دست بیلم نمیدن من اینجا تست بکنم و اصلا فایده نداره واقعا. من تو جا تو من عوض کنم من برم کارتو رو انجام بدم بدون تو. هر 3 روز یه دونه ماشین تاپ بنتلی و نمیدونم لامبورگینی و بوگاتی و اینا میدن تست. آخه چرا آخه بعد اینجوری؟ چرا؟ خب نظر میخوان دیگه، فیدبک میخوام ببینن چه چیزی بهتر شده، چه چیزیش خوب نیست. خب و حسی که تو از حین رانندگی باهاش میگیری چیه؟ در واقع اینجوری هم نیست خیلی راحت ماشینو بهت، یعنی اینکه برند تو رو بشناسه خیلی کار سختیه. اون چه حسن یعنی اینجوری نیست که من الان پاشم برم دم مثلا فراری مثلا بگم آقا اینو بده من برم یه تست. نه نمیشه. خب تاییدی، یعنی در واقع تاییدیه خود برند رو میخواد که شما مثلا تایید بشی، برای ایونت ها دعوتش کنن، برای مثلا بررسی ها
مثلا من میتونم بگم من اولین کسی بودم که پشت تویوتا لندکروزر LC300 مدل 2020 که لانچ شده بود جز 15 نفر اولین نفر من بودم، یعنی یکی از اولین همون که چپ کرد ماشینو دیگه. کدوم؟ نه اون یکی دیگه بود. خاطرات چپ کردن و تصادف زیاد دارم. آره داری؟ خب من هم خواستم بپرسم ببینم اون کسی که این ماشینو داده که مثلا تو تست درایو بکنی شده مثلا جنازه ماشینو برگردونی بهش؟ خدا رو شکر با کمپانیا نه، ولی یکی از دوستام که همون اولی که کارمو با شروع کرده بودم رنتکار داشت. خب زنگ زد به من که بعد من 2 تا ماشین داشتم برای ریویو، یه دونه لکسس داشتم RX از خود شرکت لکسس، یه دونه آودی RSQ8. خیلی هم خسته بودم، یعنی جمعه و تعطیلات، حالا اون موقع امارات جمعه بود. خب زنگ زد پنجشنبه شب به من که من یه دونه هوراکان گرفتم 2020 جدیده، یه دونه ویدیو برای من درست کن باش، حالا خودت هم می‌خوای مثلا یه سری کانتنت برای پیجت درست کن. گفتم که خستم بگیرم نگیرم، گفتم باشه. گفت فردا 7:30 شب فقط من باید بدمش رنت، ولی میخوام این ویدیو رو از تو بگیرم. گفتم باشه و ماشینو گرفتم و رفتیم. یه چند نفرم حال بررسی نداشتم. خب بعد دستم شکسته بود، ایربگم تو صورتم باز شده بود، عینکم رفته بود تو صورتم، از اینجا خون می اومد. اومدم بیرون دستم آویزون، الان پین دارم. دستم آویزون، اومدم بیرون دیدم همه دوربین دستشون لامبورگینی اکسیدنت. تصادف ماشینای اینجوری رو هیچ کس کمک نمیکنه. نه همه دارن فیلم میگن تصادف کردن. بزنه آمبولانس. من افتاده بودم رو زمین چون خیلی درد داشت، یعنی هم شوک شده بودم و خیلی درد داشت. فیلم میگرفتن همه از ماشین، دور تا دور ماشین. من واقعا بعد از عملم رفتم مثلا مدارک پلیس رو بگیرم اینا، از در وارد شدم یارو گفت تصادف لامبورگینی تو بودی؟ گفتم بله من بودم. یعنی معروف شده بودی دیگه با اون تصادف لامبورگینی واقعا. از در اداره پلیس اومدم. بعد اون دوستت هنوز باهات در ارتباطه؟ آره یا الحمدلله قطع رابطه کرد؟ نه هنوز نه ولی دیگه ماشین نمیده. حق داره به خودم. منم بودم. منم الان می‌خواستم بگم بیا ماشین ما رو یه تست درایو بکن، ولی پشیمون شدم الان. من نظرم عوض شد. نه ولی اون تصادف باعث نشد که من آروم برم، یعنی اصلا نه خب روی آدما که کم نمیشه متاسفانه. آره متاسفانه روم کم نشده هنوز. تغییر پذیر نیست. و تو از کی عاشق مثلا ماشین شدی؟ چون معمولا پسر بچه‌ها مثلا 4-5 سالشون که میشه، اینجا ما داریم پسر بچه‌های کوچولویی که عاشق رانندگی هستن، با مامان باباشون مثلا این مشکل رو دارن که مثلا یه لحظه سرشو میکنن اینور بچه پشت ماشینه و روشن کرده. خب من خیلی رانندگی رو دوست داشتم. اصلا خیلی وقتا اون موقع که با بچه‌ها حرف می‌زدیم میگفتن چون من 1 سال جهشی کرده بودم و 17 سالگی وارد دانشگاه شدم. چه رشته‌ای؟ مهندسی معدن، دانشگاه کرمان. دانشگاه شهید باهنر کرمان، معدن اکتشاف خوندم. چرا مکانیک نخوندی؟ که حالا من معماری دانشگاه آزاد قبول شده بودم، کارشناسی ارشد پیوسته. خب. چون احساس می‌کردم که باید یه رشته‌ای بخونم که خیلی پسرونه باشه، چون همه اخلاقم پسرونه. اگه اون اومده بودی، اون دانشگاه آزاد سر فلسطین بود دیگه، با من هم دانشگاهی می‌شدی. انصراف دادم. بابام با اینکه خیلی طرفدار دانشگاه، آخه میدونین در زمانی که من دانشجو می‌خواستم بشم، میگفتن دانشگاه آزاد دانشگاه سراسری متفاوته. یعنی بله. پدر من نگرشش این بود که بچه‌هایی که میرن دانشگاه سراسری بسیار باهوشن، بچه‌هایی که میرن دانشگاه آزاد باهوش نیستن. ولی با این حال که من دانشگاه آزاد قبول شده بودم، من بودم دانشگاه آزاد بودم و باهوش نه خب آخه پدر من در واقع دبیر فیزیک بود و این نگرش رو اصلا توی ما آره دیگه دانشگاه آزاد اون موقع‌ها و دانشگاه غیر انتفاعی، حالا باز غیر انتفاعی رو یه جوری باش کنار اومده بود. بدتر بود دانشگاه آره آزاد. اصلا پوش خارمادر بود دیگه. دانشگاه نبود. رود نمیشد بگی دانشگاه غیر انتفاعی میخونه. خب دیدشون این بود. ولی با این حال من معماری قبول شده بودم. پدرم گفتن برو معماری سال 78. ولی از بس که تو ذهن من این بود که مثلا دانشگاه سراسری بهتره، وقتی نتیجه دانشگاه سراسری اومد رفتم انصراف دادم، رفتم معدن کرمان. خب بعد کی هم معدن اومدی بیرون؟ هم معدن 83 اومدم بیرون. بعد دیدی که عجب کاری کردی و آره اصلا به دردم نخورد. آره دیگه من دارم همینو میگم دیگه، چون در واقع 4 سال ریاضی بودم خب. که ریاضی حل کنم و اینا. بابام میگفتن که من مثلا فیزیک محض خوندم، آخرش میشه استاد دانشگاه، به درد نمیخوره. بعد پزشکی بخونی که پس فردا هر جایی که میری آدم خودت باشی. خیلی جالبه. من اصلا تا حالا همچین چیزی رو باهاش برخورد نداشتم که پدر مادرها معمولا بچه‌شون میخواد خواننده یا بازیگر بشه، باهاش مشکل دارن. مثلا میگن نه مثلا بازیگر نشو خوان. من خواهر برادرم همه پزشکن. جدی میگی؟ خدا. تو راننده شدی فقط؟ یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم در ادامه در خدمت مهمون عزیزمون هستیم.
خب همچنان در خدمت مهمون کاردرست و مهرنوش عزیز، قاتل لامبورگینی، قاتل فراری، قاتل تمامی ماشین یکی از های دوستان میگه، همیشه مهرنوش میگه یکی از تصادفام. یکی از تصادفام. که چند تا تصادف داشتی؟ تصادف؟ آخه من خیلی پشت ماشینم. چند تا ماشین ریویو کردی؟ چند تا ماشین میتونم بگم بیش از تقریبا 1000 تا ماشین. 1000 تا ماشین ریویو کردی؟ یعنی من میتونم بگم کمپانی ولوو کامل ماشینا رو ریویو کردم، هوندا ریویو کردم، تویوتا ریویو کردم، نیسان همه رو ریویو کردم، همه رو. نوش، مهرنوش، قراره توی این بخش با هم DB12 استون مارتین رو بررسی کنیم. بنتلی. خودرویی که کنار منه یکی از سریع‌ترین بنتایگاه‌های تولید شده تا به حاله. این خونه نیست، یه ماشینه. تازه میتونین به دوستاتون هم یه تلفن بزنین، دعوتشون کنین توی ماشینتون. این رخشی که کنار منه یک کراسوور معمولی نیست، یکی از سریع‌ترین، قوی‌ترین و خشن‌ترین کراسوورهای تولید شده تا به امروز. خب توی این 1000 تا ماشینی که امتحان کردی چند تا تصادف داشتی؟ کلا میخوام ببینم آمارش چجوری هستن کلا. با ماشینایی که خود شرکت بهم داده، در واقع شرکت اصلی بهم دادن، یه دونه تصادف بیشتر نداشتم. یه دونه؟ آره، ولی خب لامبورگینی تصادف بسیار شدیدی بود برام. آره دیگه خودت دست داغون شده. خودم دستم داغون شد، ولی بقیه نه، خیلی تصادف ندارم، ولی همیشه خنده داره وقتی که میام در رابطه با لامبورگینی حرف بزنم، میگم one of my accidents. جا برای بقیه‌اش میذارم. این علاقه و عشقت به ماشین و رانندگی رو خب تو ایران خیلی کار سختی. اصلا کلا ما که توی ایران، حالا بحث زن ستیزیش به کنار، رانندگی خانم ها رو آقایون اصلا قبول ندارن. اصلا علت تصادف من اینه که ترمز نمیگیرم که کسی پشت سر من فوش نده. برای که ترمز نگیره میزنه به ماشین جلویی که پشت سری کسی. الان ترمز بگیرم آقای پشت سر من میگه این خانومه هیچ حالیش نیست، برام نمیگم، میزنم میزنی میری رو ماشینا رد میشی واسه اینکه کسی پشت سرت حرف نزنه. این روش خوبیه. پاتونو بذارین رو گاز، تخت گاز، برید که پشت سرتون حرف نزنن. در انتها میخوام ببینم کی به تو رانندگی یاد داد؟ رفیق بد. به جز رفیق بد. رفیق بد. من کی یاد گرفتی رفتی گواهینامه گرفتی؟ همسرم. همسره؟ اون موقع البته دوست پسرم بود. آره. چیز رانندگیش خوب بود؟ آره. بین تو و همسرت رانندگی کدوم؟ واقعا؟ جدی میگی؟ خدا. چرا؟ چی کار است؟ چی کار است؟ نه ولی رانندگیش خیلی خوبه. 1000 تا ماشین ریویو کرده؟ نه 1000 تا ماشین ریویو نکرده، ولی ببین به نظر من رانندگی ژنه، مثل دستپخته. یعنی ژنه که تو میتونی خوب راننده باشی، ژن رو نداشته باشی نمیتونی خوب، یعنی از ماشین میترسی، از سرعت میترسی. این ژنه آره یا در واقع نه تعلیم هست ولی ژن هم هست. چون من خیلی رو دیدم به من ژن نترسید، یعنی منظورت اینه که طرف توی وجودش ترس نداشته باشه. چون یکی مثلا دیدی میگن دست به آشپزیش خوبه، دست فرمون خوبم یه حالتی هم اکتسابیه، همین که باید توی خون آدم باشه. خیلی با رانندگی حال نمیکنن، ولی مثلا من دخترم ساعت 2 نصف شب بیدارم کنه بگی مامان بریم چای کرک بخوریم، میگم بپر بریم. من با رانندگی حال میکنم، یعنی از اینکه پشت ماشین بشینم رانندگی کنم لذت میبرم. دورم میکردین تهران؟ آره. بعد کلم انداختی با کسی؟ الانم همینطورم، الانم کسی بیاد پشت سرم چراغ بالا نور بالا بده باران اونجاست میگه مامان ولش کن. آره اینجوریه، اون بدبخت بیچاره پشت ماشین میگیره میشینه بغل دست مامانش دست بده اینجوری. مامان اشتباه کرد، مامان غلط کرد، ولش کن. از این هست که بیافتی دنبال یارو تا روشو کم نکنی، ول نکنی. بستگی به ماشینم داره، البته ماشین خودم باشه آره حتما، ولی بعضی وقتا ماشین رفیقات بود خواهشاً این کارو نکن. بعضی وقتا ماشینی که دارم ماشینی که مثلا برای ریویوه، حالا فرض کن نیسان کیکه، یارو میاد پشتم چراغ میده میگم بیا برو. چیکار کنم؟ بر اساس ماشین مهر و محبتت هم در واقع. آره مثلا اگه بخوام جی کلاس سوارشم یارو بیاد، چون نسان پاترولایی که اینجا مودیفای شدن خیلی زیادن، راحتم میام پشت سر چراغ میدن، دوربین رو رد میکنم، پامو تخت گاز میچسبونم، میگم حالا بیا. بعد سیاری دیگه کل میندازم. بچه کل نندازین خواهشاً با کسایی که جای دوربینا رو هم حفظم معمولاً.
چون کل انداختن فقط به ماشینی که خریدن ربط داره. دیدی که توییتا داشت دیگه راه میداد. اعتماد به نفست میاد پایین. من چی میتونم بگم مثلا با نیسان سانی برم به یارو تو همین الان داشتی میگفتی دست فرمونه، الان شد انجین یا موتور ماشین. انجین مهمه آقا. 1.6 لیتر گیربکس CVT میگه التماس میکنه من چی باید یارو کل بندازم؟ میکشم کنار میگم آقا بفرمایید. اونم ایده خوبیه. من میدونی تا 27 سالگی گواهینامه نگرفته بودم. جدی؟ به جون تو. من یعنی من چون 18-19 سالم که بود رفتم صدا و سیما و استخدام صدا و سیما شدم. اونجا برای گوینده ها و مجریای برنامه زنده یه راننده رو میفرستن دم خونه که یا سر را جایی نره و گم و گور نشه و بتونه سر موقع توی برنامه باشه. منم دیگه از تنبلی، چون اون مثلا منو میبردن دانشگاه، از دانشگاه میبردن صدا و سیما، مثلا میبردن خونه، برای همین اصلا من نرفتم دنبالش و زیادم اهل ماشین و ماشین سواری و از این گاز و گوز و این برنامه ها نبودم. ولی خب دوستایی رو داشتم که همشون بدون استثنا با من توی ماشین تصادف کردن. یعنی من تو ماشین بودم این تصادف کرده. برای همین من خیلی تو ماشین بغل دوستان میشینم همش اینجوریم. جون مادرت مواظب باش جونم. یعنی این شکلی من رانندگی رو تجربه کردم. و خوب شد که تو قشنگ معرفی کردی خودت رو، وگرنه من می‌خواستم با تو برگردم خونه که دیگه این خریت رو هرگز نخواهم کرد. تمرکزم خیلی خوبه. تو به عنوان یه نفر که ماشین و اتومبیل و خودروهای مثلا سوپرکار و مثلا درست و حسابی گرون قیمت رو ریویو میکنی، عکس العمل مردم و مخاطب چیه؟ چون پیجت هم پیج پر مخاطبیه، کلی هم مثلا طرفدار داره و دنبال میکنن و پیگیری میکنن. میخوام ببینم همش مهر و محبته یا الان یا 5 سال پیش؟ 5 سال پیش. 5 سال پیش اولین ویدئوهایی که گذاشتم و اولین ویدئویی که وایرال شد خیلی کامنت منفی گرفتم که مثلا برو بابا بشین پشت ماشین لباسشویی دیگه، خانوما واسه ما میخوان ابراز نظر کنن، نمیدونم. خیلی با دوستام که حالا تو این کار بودن قبلا صحبت میکردم، به من میگفتن کامنت ها رو نخون، کامنت ها رو نخون، برای اینکه واقعا آدمو سرد میکنه. چون الان شاید من ویدئویی که میگیرم مثلا 5-6 دقیقه باشه، اون موقع من 20 دقیقه 25 دقیقه در رابطه با ماشین صحبت میکردم. یعنی تمام تاریخچه ماشینا رو من حفظ بودم که بتونم خوب ارائه کنم. اینجوری نیست که مثلا الان خب خیلی راحته برام، الان همه ماشینا رو میشناسم، ولی چون علاقه داشتم میخوندم، سعی میکردم یه اطلاعاتی بدم که مثلا بیننده تا آخر ویدئو با من بیاد، برای اینکه خیلی از این ماشینا تو ایران نبود. ولی دلسرد نمیشدی به خاطر؟ نه ولی خب خیلی ناراحت میشدم. مثلا میگفتن میخوای کپی سوپرکار بلوندی رو انجام بده، در صورتی که خب سوپرکار بلوندی اصلا لول کارش فرق داره. اون قبول داری اونو؟ ماشینای سوپر خب نه قبول نداریش؟ به عنوان چون اونم یکی از به هر حال کساییه که وزنه بسیار بزرگیه تو بازار خودرو، ولی از لحاظ اینکه اطلاعات فنی در رابطه با ماشین بده نه. اطلاعات فنی نداره. ولی خب حالا برنامه آیندت چیه؟ چیکار میخوای بکنی؟ میخوای مثلا این بررسی ماشین ها رو تا کجا پیش ببری؟ تا جایی که مثلا یه برنامه تلویزیونی بگیری، یه برنامه یوتیوبی خودت درست بکنی حرفه‌ای مثلا ازش؟ والا برنامه تلویزیونی مدت داشتم، ولی اینکه میدونی به عنوان این شناخته میشدم که مجری اون برنامه‌ام، در صورتی که من مجری برنامه نبودم. من خودم بررسی میکردم. خیلی خوب آدم بتونه برنامه داشته باشه، به خاطر اینکه من فکر نمی‌کنم حالا تو چیزی که خودم میدونم مثلا با ایونت هایی که رفتم اینا به صورت جهانی کسی غیر از من حتی دعوت شده باشه. یعنی مثلا برای رونمایی جهانی پورشه، رونمایی جهانی اولین برندی که ازت دعوت کرد و قبول کرد که تو کار یعنی ماشینشون رو بررسی کنی؟ اولین برند ولوو بود. سوپرکار ماشین مثلا گرون کدوم کمپانی اول باهات قرار داد؟ فراری. و بعد فراری، بعد لامبورگینی منو برای ایونتاش دعوت کرد، بعد رولز رویس منو شناختن. بعد آشنا داری اینجاها اگه ما بخوایم ماشین قسطی تخفیف از دم قسط دست دوم چیزی دارن؟ معرفی میکنم. من تو کار فروش ماشین نیستم ولی میتونم بهتون دمت گرم. خب مهرنوشان یه چیز دیگه، حالا جدا از مسائل مربوط به ماشین، خوانندگی چطوره؟
یعنی خوندن چه توانایی در زمین خوندن من داری؟ میتونم با آهنگ رانندگی کنم. با آره. چقدر و عالی. خسته اصلا چجوری این کارو میکنی؟ خیلی کار مثلا مدرن تاکینگ میذارم غیر ممکنه سرعت من بیاد زیر 140. واقعا میگی؟ والا. بعد مثلا هایده رو میذارم 90 تا بیشتر نمیرم. پس مهمون امشب ما امشب یه مهمون ویژه داریم. یه مهمون ویژه داریم که قراره برای ما به همراه بند یکی از کارهای فوق‌العاده‌ای رو که آماده کردن رو اجرا بکنن. تو پاشو برو ماشین رو بردار اینجا بیار ببینم با این آهنگی که بچه‌ها میخوان بخونن تو چه جوری میخوای برونی و رانندگی بکنی. بندری میزنم. بعد از این آهنگم میریم سراغ یه تست دیگه، یه چیز دیگه رو تست میکنیم باهات. عالی. ولی الان ببینیم احلام با بچه‌ها چیکار کردن. تشویق کنین احلام رو. بسیار عالی، بسیار عالی، دمتون گرم. دیدی با این چند کیلومتر رانندگی میکنی؟ 180. 180. دمش گرم واقعا. دمش گرم، دمش گرم. خب ببین حالا معلوم شد خوانندگی که بلد نیستی.
دستفرمونت هم من مطمئن نیستم و این دستفرمون کجا باید به ما نشون بدی که واقعیت داره؟ نه اینجا یه بازی داریم که تو این بازی تو معلوم میکنی دستفرمونت چیه. آقا من بازیم خوب نیست وگرنه ریویو میکردم برای بازی‌ها. الان تو که نمیدونی چه بازیه که صبر کن شاید دستفرمونت خوب بود. خیلی به تخصصت ربط داره. خیلی خوب میتونم لگو بسازم، خیلی هم خوب میتونم ریاضی حل کنم. اینا به درد ما نمیخوره. همین بازی رو بعد انجام بدی و نشون بدی به ما که واقعا دستفرمونت بهتر از همه اونایی که تعریف می‌کردی. این تمرکز میخواد ندارم. تمرکز میخواد. تو که نمیدونی اصلا بازی چیه، الکی داری تعریف می‌کنی. بچه‌ها همراه ما باشین ببینن چی میخواد ارائه بده. خب به جمالتون. بله. آماده ای؟ نه. چرا؟ تو که اینقدر کل کل میکنی موقع رانندگی و دست فرمون و نمیدونم معکوس میکشه این کارا چی شد الان سر یه خوب نیست. ببین هدفگیریه دیگه، مثل که دنده یکو که میزنی این توپو اینجوری میندازی بعد بیفت. لوگوی بنز جلوم باشه بعد بتونم هدفگیری کنم. فرض کن این لوگوی مثلا چیزه سعیمو میکنم مثلا BMW مثلا باش. خوبه؟ باشه خوبه. میدونی بعد چیکار کنی؟ نه. این توپا رو تو اون سطل برمی‌داری میندازی تو لیوانای من. خب هر کی بیشتر توپ بندازه تو لیوان اون یکی باید یه دونه ماشین آخرین سیستم واسه اون یکی بخره دیگه. یا حولا ولا قوت. ما انصرافش کجاست؟ نداره متاسفانه اینجا تو این استودیو که میان دیگه انصراف نداره دیگه. نه دیگه من یه هفته برات تست درایو میگیرم. نه خدا. خواهش میکنم در جایگاه مورد نظر قرار بگیرید، تمنا میکنم. نمیشه بخونم؟ میخوای بخونی؟ نه. بچه‌ها میخواد بخونم. خوب نیست. یعنی واقعا تو خوندنت بهتر از این کارته؟ بعید بدونم. به جون خودم. اشتباه میگه هم بخون؟ نه ول کن. یه چیزی بخون حالا اصلا چه آهنگی دوست داری بخون؟ اصلا غلط کردم. خیلی خوب باشه. خب پس بچه‌ها مهمون رو حداقل تشویق کنه، گناه داره. رویه بده. حاضر؟ وایسا 3 2 1 برو بریم. تو صورت من در تلاشم نمیشه. بچه تشویقاتون رو چیز نکنید، خراب نکنید. ای بابا یکیش نیفتاد محضر رضای خدا. لیوانات کم آبه. مهروشان ببین اینجوری بزن با فکر، با برنامه ریزی، با فکر زدی، با تمرکز، ببین با تمرکز من این برو نگاه میکنم اون بر میره با تمرکز. بیا لیوانه افتاد دیدی؟ تمرکزم نمیدونم الان اصلا تمرکز. ببین این تو باید بندازی یا این تو. آروم‌تر بزن نمیره، تموم شد دیگه. یعنی یه دونه تا الان ننداخته. نمیره. یک دونه تا الان ننداخته. یک دونه. حالا تو خودت یه دونه انداختی یا؟ یک دونه. مال من هنو هم. من خودم هم مثل واقعا یه دونه انداختی. دست پاچ من صفحه میذاری. این چه بازی آخه انتخاب کردین اصلا نمیشه انداخت. لام از سبا. با یه دونه توپ از من بردی. دلیل نمیشه که. باریکلا. اشکال نداره. ببین من یعنی آوانسم میدم. اینجا بزن. دیدی؟ ما برام نمیشه. نه. خب 3-2 بردی دیگه. ببین من حتی باید کمکم میکنم نمیره. نه دیگه نمیره. من انحراف چشم دارم فکر کنم. تازه متوجه شدم. نشد. بنداز دو تا دیگه بنداز حداقل. آقا من شتاب دستم زیاده. از تور رد کن. از تور بلدی رد کنی؟ این توره. آره رد کن. یعنی من اینو همراهی بنداز اون تو. یعنی اصلا این 6 تا چند تا لیوانه. گفتم که خوب نیستم. بچه‌ها اجازه بدید بس نمیخواد تشویقش کنیم واقعا. تشویق نداره که. 4 تا. دیدیم بلد نبودم اینجوری میزنه. 4 تا. ببین یکی. یه دونه. 2 تا.
2 تا 3 تا 4 تا 3 تا 4 تا کو بود اون؟ نه این 3 تا بود دیگه. 5 نه 4 تاست آقا. 4 تا 4 تا به هیچی 4 تا در برابر هیچی. تازه یه عمری هم هست این برنامه رو یکی میکنه. یکی خواهش میکنم برای این یکی تشویقش کنید. تمنا میکنم تشویقش کنید برای این یه دونه. واقعا برو بخون تو برو بخون تو نمیخواد از این کارا بکنی. برو بازی تو برو چیز ببخشید برو بخون. نه خوندنم نمیخواد. واقعا یعنی با حیثیت هر چی کار ریویور و یوتیوبر و اینا رو بردی. نه یه قراره توپ بندازن توی این خودش یکی از نکات رانندگیه. نه آمو ولم دیدی که بین این چیزا رد میکنن اونا رو رد میکنن. من فقط ماشین بود برات میذارم. تو اصلا نمیتونی لیوانا رو ببینی چه جوری می‌خواستی پشت فرمون. نه لیوانا رو دیدم استرس گرفته بودم. استرس گرفته بودی ببین. حتی لبه تیر رو میتونم بزنم بدون نگاه. راست میگی؟ ببین من الان بزنم برات. ببین من 3 تا لبه رو زدم. یه لبه دیگه بزن. ولی دمت گرم. دمت گرم واقعا تشویقش کنید. همین یه دونه هم که توپو انداخت تو لیوان واقعا هنر کرد. دمت گرم خیلی محبت کرد. خانم رانندگیشون خوبه. تو همون تمرکز رو بذار رو رانندگی. موارد دیگه رو به نظر من رها کن برای کسایی که درش تخصص دارن. دمت گرم. قربونت برم من. تشویقش بکنید. خب اینم از مهمون عزیزمون که معلوم شد اصلا دست فرمون نداره چون یه دونه توپو نتونست بندازه توی لیوان مورد نظر. یه دونه انداختم. یه دونه رو من با کله با هد انداختم. نه بخوام یعنی در واقع داشت می‌زدی تو چش و دماغ و لب و دهن من دیگه من یکیشو با چش اینجوری انداختم تو لیوان که آبرود نره. وگرنه دست فرمون که واقعا پیش من اصلا صحبت نکن. من خودم واسه خودم فقط تو سفارش بکن یه دونه رویز چیز بنتلی یه چیزی دست دوم از دمقس واسه من ردیف بکنم یا بدن من تست درایو بکنم ولی مثلا 2-3 سال تحویل بدم قشنگ مطمئن شم این ماشین خوب هست درست بشی خوبه امباسادورشون بشی نمایندهشون بشی چه ایده خوبی چه خواهش میکنم مهمونمون رو تشویق کنیم به خاطر این پیشنهاد فوق العاده خیلی لطف کردی اومدی برنامه این هفتهمون به پایان رسید امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه اگه میخواین برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بکنید یوتیوب MBC به طور کامل برنامه رو میذاره تلگرام، فیسبوک، اینستاگرام، اکس دیگه چی؟ همه رو گفتم؟ اینا هم تیکه تیکه برنامه رو جدا جدا روی هر کدوم از این شبکه‌ها میتونید تماشا بکنید. کانال یوتیوب ما هم پر از ویدیوهای خاکبرسری و تست درایو هاییه که شاید تا حالا تجربهش رو نداشتین و ندیدین. برین ببینید. حتما بررسی میکنیم. قربون همگی. بارداری یکی از مسائل